برنامه نانگال سرخ رو نگاه میکنید، مجله اجتماعی سیاسی که به زبانهای انگلیسی و فارسی روی کانال جدید پخش میشه. سلام به همگی، من مریم نمازی ام و من فریبرز پویا هستم. در برنامه این هفته مصاحبه‌ای داریم با نورا مالردی از فعالین چپ حزب کارگر در انگلیس. در ضمن در رابطه با بحران مهاجرت، حمله دولت ترکیه به مناطق کردنشین، زیارت اوباما به یک مسجد، فتوای احمقانه مثل همیشه و خیابان امید در بغداد صحبت خواهیم کرد. با ما باشید. موج فرار میلیونی ادامه داره. میدونیم که چند روز پیش 40 تا 70 هزار نفر از سوریه داشتن میرفتن به سوی مرز ترکیه، مردمی که دارن از جنگ و داعش و بمباران فرار میکنن و این یه واقعیت دنیای ما شده. مهاجرت تعداد خیلی وسیع از مردم برای یک زندگی آرامتر. آره، و بتونن از حالت از جبهه جنگ فرار بکنن. و واقعیت همین آدم وقتی صحنه هایی رو که میبینه خانواده ها بچه‌هاشون رو بغل کردن دارن در میان و اومدن پشت مرز ترکیه قرار وایسادن، اینو مقایسه میکنه با حملاتی که شروع شده الان نسبت به حقوق پناهندگی، اینا واقعا دل آدم به درد میاره. قضیه ما این جهانی شدن دنیا و حرکت جمعیت یه چیز واقعیت و دنیا این مرزها در واقع نقش کاملا ضد انسانی داره به خودش میگیره. و می‌بینیم که کلاً داریم دولت‌های اروپایی شروع کردن دوباره ادامه همین سیاست‌های ضد پناهندگیشون. برای مثال دولت دانمارک اخیراً اموال پناهنده‌ها، پولایی که دارن یا بالاخره جواهری که دارن ازشون میگیرن. یا توی یه شهری در آلمان می‌بینیم که پناهنده‌های مرد اجازه ندارن در استخرهای عمومی شنا کنن. این نوع سیاست‌های تبعیض‌آمیز و ضد بشری واقعا. آره، این به نظر میاد که یک حرکتی که شروع شده دور اول وقتی اروپا در واقع مردم اروپا آغوششون رو باز کردن و پناهنده‌ها رو پذیرفتن، دولت‌ها حالا دارن شروع کردن به علیه این قضیه. توی روزنامه تایمز یک مقاله نوشته شده بود که نشون داد اتحادیه اروپا در حال طرح یه قانونیه که کسی که به پناهنده کمک بکنه یا مثلا توی دریا دارن غرق میشن کمک بکنه، اینا این کارو میخواد جنایی بکنه. و این جنایی کردن کسایی که سازمان‌هایی که دارن کمک میکنن، مثلا توی یونان، یا مردمی که دارن در خونه‌هاشون رو باز میکنن به روی پناهندگان، جنایی کردن این نوع کمک‌ها و در ضمن جنایی کردن خود پناهنده. یعنی الان وقتی صحبت از پناهنده میشه خیلی اوقات این مساوی دیده میشه با کسی که جنایتکاره، کسی که طرفدار اسلام سیاسیه و مجرم عملا، که اینطور نیست. این قاطی کردن پناهندگی با اسلام و جنایت اسلامی فاشیست دست راستی در واقع تمرکز و توجه رو برای یه خطری رو که دنیای امروز رو تهدید میکنه که همون جنایت اسلام سیاسی هستن به دور میکنه، توجه ها رو به دور میکنه و کار خیلی کاملا اشتباهی. این قاطی کردن این حرفا یه خود خیلی مهمه که اصلا پناهنده رو دفاع کرد ازش. بعضیا طرف فکر میکنن که اگه فرض که بخوان از پناهنده ها و دیگران دفاع کنن حتما باید برن با اسلامیا یکی بشن. این آقای اوباما هم فکر کنم رفته توی مسجد زیارت کرده توی بالتیمور، فکر کنم مرکز اسلامی، و اونجا رفته جای مسجدی که مرکز تبعیض، مرکز جداسازی در واقع آدماست، به خاطر اینکه بخواد مثلا غیر آمریکایی‌ها رو جذب بکنن و قبول بکنن. این کار کاملا اشتباهیه که بخواد بر علیه تبعیض مبارزه بکنی و بری در آغوش اسلامیا. من نظر من کار اشتباهی و کمک نمی‌کنه به قضیه. و خب دلایلی که هست برای اینکه پناهنده دارن فرار میکنن دلایل واقعی. اگر فقط یه عکسی از شهرهای سوریه رو آدم نگاه کنه میبینه که هیچی نمونده برای خیلیا. یا اخیراً تو اخبار خبری بود از پسر جوونی که به خاطر اینکه نرفت برای نماز جمعهش داعش سرشو برید. یا توی نیجریه میبینیم که این بوکو حرام اومده 10 بچه رو کشته. یعنی دلیلی که آدم ها دارن فرار میکنن دلیل واقعی
ترکیه هم خب یه مثال خیلی خوبیه که الان چه اتفاقی داره میفته به مردم کردنشین اون کشور. آره، این بمباران شب روزی، حمله کردن به زندگی مردم پاشوندن، این خودش در واقع کمک میکنه که این قضیه مردم بخوان یه حالت ثبات داشته باشن. و جالب اینه که دولت ترکیه خودش به کاملا یه دولت اسلامی کامل تبدیل شده. در اولش تلاش کردن بگن خب یه جریانات دموکراتیک اسلامی، انتخابات میذاره، میبره، میبازه، ولی کاملا نشون دادش که این عوض شدن این دولت هر روز در واقع چهره اصلی خودش نشون داده و جزئی از جریانات اسلام سیاسی شده. دقیقاً، یعنی خبرنگارا دارن بازداشت میشن توی مناطق کردنشین، میبینیم که دارن حمله میکنن به مردم توی شهری. مثلا الان بیش از 2 هفته است که هیچ کمک بهداشتی نتونسته به کسایی که محجور شدن برسه و کلا این یه نوع حمله واقعا وسیع علیه مردم کرد. و خب شاهین نجفی یه حرف خیلی قشنگی زده در این رابطه، گفته که کوبانی جهانی شد، صدای کوبانی جهانی شد، ولی حالا در تجارت شیرین ترکیه و غرب بی صدا داره میمیره. و واقعا این یک فاجعه‌ایه که باید مردم دنیا علیهش بیستن، به خصوص چون میبینیم که دولت ترکیه یه رابطه خیلی نزدیکی با دولت‌های غربی داره. دقیقاً، و این به نظر من نشون میده که چطوری دولت‌ها دارن از یه جهت، از یه طرف جریانات راست و فاشیستی رو توی اروپا در واقع زبان گویای اونا دارن میشن، سیاست‌های اونا رو دارن اعلام میکنن، از یه طرف دیگه جریانات فاشیست اسلامی رو به اشکال مختلف پشتیبانی میکنن و در واقع نگه میدارن اینا رو. بعد هی میرن مسجد. درست نیست. شورای ایدئولوژی اسلامی پاکستان، آقای مولانا محمد خان شیرانی، ایشون گفتن که خب میشه بازبینی کرد از قوانین جلوگیری از توهین به مقدسات، اما خب بازبینی کنین، هر چقدر میخواین بازبینی کنین، ولی اجازه ندارین عوضش کنین. خب پس چرا بازبینی؟ خب این نوع رفرم اسلامیه. هر کاری دلت میخواد بکنی ولی عوض نمیتونین بکنین. هر رنگی رو که دوست داری انتخاب کنین، فقط سیاه باشه مشکل نیست. همین دارم میگم. و خیلی جالب آقای مولانای نمیدونم خیلی شیرانی از پاکستان این حرفو زده. این از اون فتواها و گفته‌های این 2 خردادی پاکستانه. گفته بدون وحدت چیز کنین، عوض کنین، رفرم کنین، ولی عوض نمیشه کرد. همون قانون به شکلی میشه نگه داشت. چندی پیش مصاحبه داشتم با نورا موریدی، یکی از فعالین چپ حزب کارگر انگلیس. بشینیم با هم صحبتاشو در رابطه با این چپی که ضد امپریالیسته و طرفدار اسلام سیاسی و ضد غرب رو با هم ببینیم. با ما باشید. Thank you, Nora, for joining us. I wanted to ask you about a large section of the left in Britain, in Europe. It seems very much so that this has become a left that has turned its back on traditional left values, internationalism, women's equality, and so on and so forth. Why do you think we've come to a place where this is so? I mean, that's obviously a big question. I think from what I can kind of see, if you look, it was born out of some of the great campaigns for liberation from the 60s, in Britain and across Europe and America, which were, championing, anti-racism, protection of minorities, all of those things that were absolutely right and really, really good. But as the years have gone by, it's kind of morphed from being about the protection of people from minorities into the protection of cultures, so things that the original left might have said, well, actually, we're not sure we support that type of practice or whatever, which then went a step further and became the protection of almost political ideologies that were espoused by people who kind of
wore a protective shield of being from a minority. And I guess the most obvious example of that is Islamism and the relationship between the left and Islamism today, which is, you know, they're weirdly connected, and that's a real shame. But I think it's that journey where it was a good thing, and then it just over the years became distorted, and now it's barely recognisable. So I mean, it's so contradictory to have a left supporting Islamism, which is a far right movement. How can that be explained as something progressive beyond what you've said? How can people sort of, accept that in their daily politics? I think at the heart of it is cultural relativism. I think that is the only conceivable explanation for it. That the idea of something being part of someone's culture is a more important thing to kind of protect than it being wrong. And so the left-wing instinct to protect is just misdirected. So I mean, we've had maybe 20, maybe 30 years of like university students, left-wing students who, as I say, it started from a really good place of the liberation campaigns, but over the years, with each new intake of university students, there's another kind of mini generation of the left that's being totally immersed in this idea that it's their culture is more important than it's wrong. And over time, it's actually become almost part of the DNA of the left. These are people who, yes, they may have come to this when they were 18, 19, but they're now in their 30s, 40s, even 50s. And it strikes me that it's going to be incredibly hard to turn the left in a new direction or in an old direction, because it's so deeply ingrained now. It's a profound change in the psychology of the left. Isn't it worrying, especially now with Jeremy Corbyn as head of the Labour Party, Seamus Milner, for example, having a key role? It seems that this is becoming more mainstream. Is that possible? Well, I think it might be more mainstream, hopefully temporarily, within the Labour Party. I don't think it's becoming more mainstream within the country. I think what we're seeing at the moment is a fringe element of the left has basically hijacked the Labour Party at the moment. And groups that had virtually no support across the country, even in the last set of elections, have now basically kind of the doors have been opened up to them, unfortunately, by Jeremy Corbyn's leadership success. And now they're doing everything they can to try and kind of use the Labour Party as the vehicle for their kind of politics. But there is a huge backlash within the Labour Party, and actually, I think within Labour supporting communities across the country against that kind of politics. And I'm not sure it's going to kind of sustain over the long term, but it is going to be hard to challenge it. It is going to be hard to challenge it. And the thing is, I guess there's a contradiction, because a lot of people feel that they want to support many of Jeremy Corbyn's good policies against austerity and defence of refugee rights. And on the other hand, there's this thing, this relationship with Islamism as well, that seems to be contradictory. I mean, you can't be anti-fascist just some of the time, How can one address this? Because some will say, well, the relations with Islamists is only a small part of the bigger picture. Would you agree with that? Well, except that it seems to be born out of a kind of global analysis that everything wrong that happens in the world is the fault of the West. And it's a kind of, and obviously, international relations and world affairs and history is very complicated, and there's an awful lot of things that intertwine, and you could never say, well, actually, if that didn't happen, none of the rest of this stuff would happen, or if only we'd done that, there would be a different outcome. It's complicated, everything's complicated. But the
but they seem to have they come to one conclusion. Everything has all roads lead to the West is to blame. So it's not just about Islamism. It's actually something far more fundamental in that aspect of the left's worldview. So I don't think it is a small thing. I think it's a symptom of something very fundamental to the entire of their politics. So I think people will kind of tolerate it, actually. I mean, we certainly won't be elected to government anytime soon with these politics. So even if people within the Labour Party might kind of tolerate it for a bit longer, because we have no choice at the moment. امیدوارم از مصاحبه که با نورا داشتیم خوشتون اومده باشه. برای منی که چپم، کمونیستم، خب واقعا اعصابم خورد شده از این بخشی از چپ که واقعا چپ عقب مونده که طرفدار اسلام سیاسی، طرفدار نسبیت فرهنگی و همه پرنسیپایی که همیشه چپ پرچمدارش بوده، از برابری طلبی، از آزادی خواهی، اینا رو مثل که یادشون رفته. فقط چیزی که یادشون مونده اینه که باید برن طرفدار اسلام سیاسی. اینا رو ما تو ایران داریم و تجربه کردیم. اینا رو همیشه هم پشت سر یک آخوند قرار میگیرن. و جالب صداهای مثل نورا موردی و کسایی که خیلی زیاد شدن اخیراً داره بلند میشه در اعتراض به این قضیه. توی 4-5 سال گذشته اعتراض به ائتلاف این جرد چپ با اسلامیایی توی اروپا در واقع اعتراضش زیاد شده و توی حزب کارگر هم هست. و حزب کارگر اهمیتش اینه که الان رهبر جدید حزب کارگر جرمی کوربین با اینکه روی موج اعتراض مردم به علیه ریاست اقتصادی رهبری حزب کارگر اعتراضات برحق دقیقاً رهبری حزب کارگر گرفته، در سایه این جنرات عقب مونده مثل شیم اسمیل که هوادار جنرات جمهوری اسلامی هستن، هوادار جمهوری اسلامی دقیقاً مستقیما دفاع کردن، اینا تلاش کردن زیر اون پرچم قرار بگیرن و صدای مثل نورا خیلی مهمه. دقیقاً. و خب یه چیزی که میبینیم اینه که بعضیا فکر میکنن خب این طرفداریشون از اسلام سیاسی یه بخش خیلی کوچیکی از مسئله است، ولی به نظرم نورا خوب توضیح داد که این اصلا اصل مطلب همینه، اینه که اینا ضد غربن، ضد امپریالیستن و فقط ضد امپریالیستی که همیشه میره بغل جنبش اسلام سیاسی میسته. و در واقع هیچ وقت نباید اعتراض مردم رو به ریاست اقتصادی و فشارهایی که روشون هست و اعتراض مردم رو کاملا هدیه داد به کسایی که در قدرتن. هر کسی بخواد به هر دلیلی دفاع بکنه از کسایی که در قدرتن تحت نام دفاع از اعتراضات مردم اشتباه بزرگی رو میکنه. لحظه زندگی ما این بار از بغداد و واقعا یک عکس نازنینی هست که داریم بهتون نشون میدیم. این عکس از 2000 مرد و زن از عراق و خاورمیانه‌اند که روی خیابونی که قبلا به اسم خیابون مرگ بودش و الان به خاطر اینکه اومدن و ماراتون دویدن روی این خیابون شده خیابان امید. دقیقاً. تو این شما این عکس رو نگاه میکنین، زندگی انسان و در واقع تجلی زیبایی مردم و عراق رو میشه تو این عکس دید و این جامعه‌ای رو که در واقع عراق رو نمایندگی میکنه، به شکل واقعی انسانیت عراق رو نمایندگی میکنه. شما این عکس رو بذار بغل عکسای اعتراضات مردم در دفاع از سکولاریسم و حقوق مدنی. اینا نگاه کنی، این عراق رو نمایندگی میکنه، نه آیت الله حکیم و جنرات اسلامی مسلح مقتدی اسد رو. اینا واقعا نماینده مردم نیستن. و این عکس خیلی زیبایی، صحنه عشق و محبت آدما رو نسبت به هم میتونه توش دید. و خب این 2000 نفرم که دویدن مرد و زن گفتن تم این ماراتون، چون ماراتون خیلی درازتره چی میگن، ولی خب بلندتره، ولی به اسم تمش بود عشق و صلح و واقعا زیباست. به هر حال رسیدیم به انتهای برنامه‌مون. امیدوارم از این برنامه خوشتون اومده باشه. تا هفته آینده روزا و شبای خیلی خوبی داشته باشین. بای. Goodbye.
Hi, I'm Mariam Namazi. And I'm Fariborz Puya. We're hosting a program called Bread and Roses. It's a weekly program that's broadcast in Persian and English in the Middle East and North Africa, primarily Iran as well. And it's also shown on YouTube internationally. And we've been doing this since last May. We're coming up to our year's anniversary, and we've had quite a lot of fun making these videos. We discuss taboo-breaking, free-thinking ideas. The Islamic regime of Iran has called us immoral and corrupt. And that's why you need to support us. We are the alternative voice in Middle East and North Africa. Of corruption and immorality. So do support us. Here's a short video from Patreon that explains how you can help us with even just $1 a week. That's nothing. Support us. Patreon lets fans become patrons of their favorite artists and content creators. It's different than Kickstarter because it's not about one big project that requires lots of funding. It's more for bloggers or YouTubers or webcomics, anyone who creates on a regular basis. Here's how it works. When you become a patron, you're agreeing to give an artist a tip of an amount you set every time they release a piece of content, whether it's a new song, a video, or a recipe. You can set a monthly maximum to make sure that you're always within your budget. Choose an amount, enter your payment information, and you're done. Becoming a patron allows you to view and post in the artist's stream, and in exchange for your support, artists offer additional patron packages, which might include monthly Google Hangouts, music production tutorials, pre-sale concert tickets, or anything they can offer as a way to say thanks. Patreon, empowering a new generation of content creators.